درباره یک موضوع مهم بین المللی صحبت کنیم که شاید دقیقاً ندونید چی هست و چه تأثیری روی ایران و حتی کشورهای دیگه داره. مکانیسم ماشه. پس با من همراه باشید تا به زبان ساده این موضوع رو بررسی کنیم. سلام همراهان عزیز. اول بریم ببینیم مکانیسم ماشه چیه؟ مکانیسم ماشه یک ابزار حقوقی در معاهدات بین المللی است که وقتی یک طرف قرارداد قوانین رو نقض میکنه، طرفهای دیگه میتونن بدون نیاز به رأی گیری جدید تحریم‌ها یا محدودیت‌های قبلی رو دوباره فعال کنند. به بیان ساده تر این مثل یک دکمه اضطراری هست که وقتی طرفی قانونها رو زیر پا میذاره سریع میشه واکنش نشون داد. حالا چرا این موضوع برای ایران مهم شده؟ در سال 2015 ایران با گروه 5+1 توافق هسته‌ای یا همون برجام رو امضا کرد. هدف این بود که ایران برنامه هسته‌ای خودش رو محدود کنه و در عوض تحریم ها برداشته بشه. اما بعد از مدتی آمریکا در سال 2018 از این توافق خارج شد و تحریم های سنگینی علیه ایران دوباره اعمال کرد. در سال 2020 آمریکا تلاش کرد با استفاده از مکانیسم ماشه تحریم‌های سازمان ملل علیه ایران رو دوباره فعال کنه. اما این اقدام با مخالفت قوی روسیه، چین و دیگر اعضای سازمان ملل مواجه شد، چون آنها میگفتند آمریکا دیگه عضو برجام نیست و نمیتونه از مکانیسم ماشه استفاده کنه. حالا سوال اینجاست، آیا کشورهای دیگه هم این تهدید رو تجربه کردن؟ بله، مکانیسم ماشه سابقه استفاده در کشورهای دیگه رو هم داره. برای مثال در دهه‌های قبل سازمان ملل در کشورهای غربی از این ابزار علیه کشورهایی مثل کره شمالی و عراق استفاده کردند. در این موارد بازگشت تحریم‌ها باعث تشدید فشارهای اقتصادی و سیاسی شد و در نهایت باعث تغییراتی در سیاست‌های اون کشورها یا افزایش تنش‌های بین‌المللی گردید. اما سرنوشت این کشورها هم پیچیده و متفاوت بود. بعضی‌ها مثل عراق تحت فشارهای شدید مجبور به تغییر سیاست‌های هسته‌ای و تسلیحاتیشان شدند و بعضی‌ها مثل کره شمالی با وجود تحریم‌ها همچنان به برنامه‌های هسته‌ای خود ادامه دادند و تنش‌ها بیشتر شد. برگردیم به ایران. مکانیسم ماشه مثل یک چالش بزرگ سیاسی و حقوقی است که می‌تواند تأثیر زیادی روی اقتصاد و ارتباط بین المللی کشورها بذاره. این ابزار نشان دهنده چگونگی استفاده قدرت‌های بزرگ از قوانین بین المللی برای اعمال فشار سیاسی است. امیدوارم این ویدیو به شما کمک کرده باشه تا موضوع مکانیسم ماشه و اهمیت اون رو بهتر درک کنید. اگر دوست داشتید حتما کانال رو سابسکرایب کنید و نظراتتون رو زیر ویدیو برام بنویسید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.